بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما بعد. بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جان شارجه، خدمت همه شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. ما همچنین در مورد بر والدین یا آداب بر والدین صحبت میکنیم. یکی دیگر از آداب بر والدین اینه که انسان سرور و خوشحالی رو برای پدر و مادرش به ارمغان بیاره. یعنی باعث خوشحالی پدر و مادر شدن، انسان کاری بکنه که پدر و مادر خوشحال بشه. و فرزند باید حریص باشه و دقت بکنه که سعی بکنه این خوشحالی رو برای پدر و مادرش به ارمغان بیاره. حالا این خوشحالی به هر طریقی ممکنه باشه. بعضیا پدر و مادرها خصوصا هنگامی که فرزند در مدرسه هست درس میخونه و نمرات خوبی میاره، این باعث میشه که پدر و مادر خوشحال بشن. پس این یک نوع وارد کردن سرور و خوشحالی برای پدر و مادر هست. یا اینکه برای اونها کاری انجام بده که باعث خوشبختی و خوشحالی اونها میشه. و همچنین با لطف بودن، با خوبی رفتار کردن نسبت به پدر و مادر، تابع اونها شدن، پیروی کردن از اونها، این همه باعث میشه که پدر و مادر خوشحال بشن. پس هر کاری که باعث ادخال سرور و خوشحالی برای پدر و مادر هست، این انسان اجر داره و ثواب داره و نزد خداوند پاداش خواهد گرفت. از دیگر ادب بر والدین اینه که انسان به پدر و مادرش خوراک بده با دست خودش. پدر و مادر پیری داری، با دست خودت به اونها خوراک بده، غذا بدی. همان گونه که تو وقتی که خردسال بودی، کوچک بودی، نگاه کن چگونه پدر و مادر به تو غذا میدادن. قبل از اینکه خودش بخوره به تو میداده. اول میگفته که مثلا خب تا فرزندم سیر بشه بعد خودم میخورم. حالا شما دقت کنید، پدر و مادرها وقتی که فرزند خردسالی دارن، اول دقت بکنن سر سفره وقتی اول میشینن، اول به فرزندان خردسال خودشون با دست خودشون غذا میدن تا اونها سیر بشن. بعد خودش میشینه شروع کردن برای غذا خوردن. پس ما باید این خوبی رو جوابگو باشیم و به اونها این خوبی رو بکنیم. و وقتی که پیر هستن، به پیری رسیدن، اول به اونها غذا بدیم و با دست خودمون غذا بدیم. قبل از اونها ما خودمون نخوریم، اول خودمون بخوریم، سیر بشیم، بعد دیگه مونده غذا رو به اونها بدیم. خیلی هستن ممکن این کار رو بکنن. اول خودش با فرزندانش میشه غذا میخوره، ممکنه پدرش رو هم برده توی اتاق کوچیکی و خلاصه بعد از اون میشینه چی؟ غذا میده به پدر و مادر، اون مونده ای که از غذا مونده. یه بار یک کلیپی نشون میدادن، البته شاید کلیپ آموزشی بود. پدری خلاصه فرزند خردسالی داشت و پدری هم داشت. پدرشو برده بود توی یک از اتاقهای به حساب پایین خونه، توی اتاق کوچک و تنگ و ترشی، و اونجا نگهش داشته بود. فرزند داشت نقاشی میکشید و خونه درست کرده بود و چند تا اتاق و یه اتاق کوچک. بعد پدرش از سوال میکرد که این چیه خونه؟ گفت برای این خونه درست کردم، اینجا این اتاق خوابمه، این اتاق برای فرزندم، این اتاق برای. گفت این اتاق چیه کناری درست کردی؟ گفت این اتاقم برای تو درست کردم. گفت برای چی این اتاق به این کوچیکی؟ گفت برای اینکه تو پدر بزرگ مرا اون گونه که تو این اتاق قرار دادی، اون اتاق کوچیک بهش دادی، منم دیگه وقتی بزرگ شدم و تو پیر شدی همین گونه سر در میارم. اینجاست که پسر متوجه شد که بله، هر اون گونه که انسان عمل کند همون گونه پاداش خواهد گرفت. وقتی که این گونه با پدر و مادرت رفتار بکنی، فرزند تو هم با تو همین گونه رفتار رو خواهد کرد. پس دقت کنید،
در مقابل فرزندانتان به پدر و مادرانتان احترام بذارید و هرگز اونها را گوشه‌گیر قرار ندید و اونها را در اتاقهای تنگ و ترش قرار ندید، اونها را از خودتون نرانید، به اونها نهایت احترام و عزت بدید تا اینکه فرزندان شما وقتی بزرگ شدن به شما احترام بذارند. 100% دنیا یه محل مکافات هست. هر آنگونه که عمل کنی کما تدین و تدان، همان گونه که عمل بکنی همان گونه دریافت خواهی کرد. الجزاء من جنس العمل، میگه جزا، پاداش از جنس عمله. تو وقتی که نسبت به پدر و مادرت خوبی کردی، نسبت به پدر و مادرت احترام گذاشتی، فرزند تو اینا رو میبینه و در بزرگسالی وقتی که پیر شدی، ناتوان شدی، پدر وقتی ناتوان شد یا مادر وقتی ناتوان شد در هنگام پیری، اونجاست که دیگه اون نوه به داد تو میرسه یا اون فرزندت به داد تو میرسه. اگر تو با پدر و مادرت بد رفتاری بکنی، فرزند تو در پیری وقتی که به پیری رسیدی با تو بد رفتاری خواهد کرد. اگر پدر و مادرت رو به خانه سالمندان انداختی، فرزند تو یقین بدان که تو را وقتی پیری به خانه سالمندان خواهد انداخت. پس سعی کنید هر عملی که انجام میدید در اون رضای خداوند باشه، به خاطر خداوند کار کنید. نه اینکه همسر تو میگه که نه من کاری به پدر و مادر تو ندارم و مسئول پدر و مادر تو نیستم. نه، این خیلی حرف ناجوری است، حرف بدی است. آیا اگر پدر و مادر خودش بود همین گونه عمل میکرد؟ پس باید دقت کرد. باز یک مسئله بود، میگه که خانومی فرزندی ازدواج کرده بود با یه خانومش گفت که خب من یعنی از نظر شرعی دارم کار میکنم و من از نظر شرعی وظیفه ندارم که به پدر و مادر تو خدمت بکنم. پدر و مادر تو کاری به من نداره و از نظر شرعی من وظیفه ندارم که خدمت پدر و مادر تو بکنم. خب پسر متعجب شد و گفت که چی کار بکنه؟ رفت پیش شیخ و سوال کرد که همسر من این گونه میگه. گفت که خب وقتی رفتی خونه بهش بگو مسئله ای نیست، شما از نظر شرعی درسته ممکنه وظیفه نداشته باشی به پدر و مادر من خدمت کنی، از نظر شرعی من اجازه دارم که همسر دیگری رو انتخاب بکنم و اختیار بکنم تا اینکه به پدر و مادر من خدمت بکنن. همسر وقتی که اینو شنفت و اینو شنید گفت که نه این کارو نکن، من وظیفه دارم و خدمتگزار اونها هستم و به اونها خدمت میکنم. دقت کنید، انسان باید طوری عمل بکنه که در اون رضای خدا رو مد نظر قرار بده، نه مسائل دنیوی رو. هر اون گونه که شما انجام بدید و عمل بکنید همون گونه دریافت خواهید کرد. خب در مورد نیکی کردن به پدر و مادر از زین العابدین ابن حسین رضی الله عنهما روایت هست که خیلی به مادرش یعنی نیکی میکرد و خوبی میکرد تا اینکه به او گفته شد که تو از همه به مادرت نیکی بیشتر انجام میدی و خب ما هرگز نمیبینیم که تو با مادرت غذا بخوری در یک صحن با یک ظرف. تو که این همه به مادرت خدمت میکنی و نیکی میکنی، خب چگونه است که حاضر نیستی که با مادرت در یک به حساب صحن بشینی و غذا بخوری؟ نگاه کنید جواب زین العابدین چیه.
میگه من میترسم که اگر این کار انجام بدم دست من بره به سوی جایی که اون، یعنی مادر من، چشمش به اون غذا هستش و من با این کارم حقوق والدین کرده باشم، چون دست من رفته به جایی و چیزی رو گرفته که دل مادر من در اون تیکه غذا هستش. به این خاطره که من هرگز به خودم اجازه نمیدم که در یک ظرف با او غذا بخورم تا اینکه این مسئله پیش نیاد. دقت کنید بزرگان ما چگونه عمل میکردن و چگونه قصد و نیتشون چگونه بوده. از دیگر آداب بر والدین، سلام کردن به پدر و مادر هنگام وارد شدن به خونه و خداحافظی کردن هنگام خارج شدن از خونه. و اگر دیگه این امر همراه با دستبوسی اونها باشه دیگه بهتره. میگه ابو هریره رضی الله عنه مروان ابن حکم او رو جانشین خودش قرار داده بود، یا اینکه جایی او رو قرار داده بود و ابو هریره در ذوالحلیفه زندگی میکرد و مادرش در خونه بود و ابو هریره در خونه دیگر. میگه هرگاه که ابو هریره میخواست که از خونه خارج بشه میرفت دم در خونه مادرش و میگفت که السلام علیک یا امتا و رحمت الله و برکاته، یعنی سلام بر تو ای مادرم و رحمت خداوند بر تو باد. اونم جواب میداد که و علیک السلام یا بنی، و سلام و درود خدا بر تو باد فرزندم. و ابو هریره میگه رحمک الله کما ربیتنی صغیرا، خداوند به تو رحم کنه اونگونه که مرا در کوچکی بزرگ کردی. و اونم میگفت که رحمک الله کما بررتنی کبیرا، و خدا اونم میگفت در مادر در جواب میگفت که خداوندم به تو رحم بکنه، تو رو مورد رحمتش قرار بده اونگونه که در هنگام پیری به من داری نیکی و خوبی میکنی. پس انسان باید دقت بکنه به پدر و مادرش احترام بذاره و سلام کردن که یکی از شعار انسان‌های مسلمان هست که خصوصاً برای پدر و مادر وقتی که وارد خونه میشی سلام میکنی، میری دست پدر و مادر میگیری، دست اونها رو میبوسی، سر اونها رو میبوسی و هنگام خارج شدن هم همین گونه. این یک نوع احترام هست که فرزندان ما وقتی این گونه و این مسائل رو میبینن خب باعث تربیت اونها میشه و باعث میشه که اونها هم به پدر و مادر خودشون احترام بذارن. از دیگر آداب بر والدین اینه که هرگز هنگام حضور پدر و مادر انسان صداشو بلند نکنه. سلف صالح و بزرگان ما هرگز در حضور پدر و مادر صداهاشون رو بلند نمی کردن. میگه محمد ابن سیرین رحمت الله علیه هرگز با مادر خودش به بلندی صحبت نمی کرد مگر اون گونه که یعنی انسان با یک نوع امیر، با یک نوع سردار و یک نوع رئیس داره صحبت میکنه، این گونه یواش یواش صحبت میکرد. میگه شخصی وارد شد بر محمد ابن سیرین و او نزد مادرش بود و با صدای یواشی داشت با مادرش صحبت میکرد. میگه اون شخص از ابن عون سوال کرد که محمد ابن سیرین چیشه مگه؟
آیا از چیز داره شکایت میکنه؟ بهش گفتن که نه، اما او این گونه با مادرش صحبت میکنه، هنگامی که نزد مادرش هست با این روش صحبت میکنه و با این آرامی صحبت میکنه. حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها میگه که کان رجلان من اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم ابر من كان في هذه الامه بامهما عثمان بن عفان وحارثة بن النعمان رضي الله عنهما. اما عثمان فانه قال ما قدرت اتأمل وجه امي منذ اسلمت، واما حارثة فكان يطعمها بيده ولا يستفهمها كلاما قد تأمر به حتى يسأل من عندها بعد أن يخرج ماذا قالت أمي. وكان من بر عبد الله بن عون رحمه الله أن أمه نادت عليه يوما فعلى صوته على صوتها فماذا فعل جزءا له على جزاء له على ذلك لقد أعتق رقبتين أي عبدين مملوكين. خب حضرت عایشه صدیقه میگه که دو شخص از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و سلم خیلی نسبت به مادرانشون نیکی میکردن. یکی عثمان بن عفان و دیگری حارثة بن النعمان. میگه عثمان میگفت که بعد از اینکه من مسلمان شدم هرگز نتوانستم که دقیق تو صورت مادرم نگاه کنم، یعنی از شرم و از احترام زیاد حاضر نبود که تو صورت مادرش نگاه بکنه، یعنی سرش پایین بود و همیشه گوش به فرمان مادر بود. و حارثة بن نعمان این بود که با دست خودش غذا میداد به مادرش و این گونه عمل میکرد. و عبدالله بن عون میگه که روزی صداشو بالا برد از بالای صدای مادرش و اومد به خاطر این عملش اومد 2 برده رو آزاد کرد. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که خدمتگزار پدر و مادر باشیم و به پدر و مادر خود نیکی بکنیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما یاران رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.